واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت هفدهم. کمتر از اون چیزی که تصور میکنی در اختیار توست. توهم کنترل. هر روز کمی قبل از ساعت 9 مردی با کلاه قرمز در میدون میایستاد و کلاهش رو به شدت تکون میداد. بعد از 5 دقیقه هم ناپدید میشد. یه روز مأمور پلیس سراغش رفت و پرسید چیکار میکنی؟ گفت دارم زرافه ها رو از اینجا دور نگه میدارم. پلیس گفت اما اینجا که زرافه ای نیست. گفت خب پس من دارم کارم رو خوب انجام میدم. توهم کنترل. یکی از دوستام که به خاطر شکستگی پاش بستری شده بود از من خواست واسش یه بلیت بخت آزمایی انتخاب کنم. به مغازه رفتم، برگه‌ای رو پر کردم و اسم دوستم رو روش نوشتم و هزینه رو پرداخت کردم. وقتی کپی بلیط رو بهش دادم از گرفتنش امتناع کرد و گفت چرا اون رو پر کردی؟ می‌خواستم خودم پرش کنم. هیچ وقت نمیتونم با عددهای تو برنده بشم. سوال کردم واقعا فکر میکنی اگه خودت اعداد رو انتخاب کنی در قرعه کشی اثر میذاره؟ و اون نگاه سردی تحویلم داد. در کازینوها وقتی مردم به دنبال اعداد بالاترن تاس رو تا میتونن محکم میندازن، ولی اگه یه عدد کوچیک بخوان خیلی با احتیاط این کار رو انجام میدن. طرفدارای فوتبال هم فکر میکنن میتونن با حرکات دست و صورت در مقابل تلویزیون نتیجه یک مسابقه رو تغییر بدن که طبیعتاً این کار هم به همون اندازه بی‌معناست. متاسفانه اونها در داشتن این توهم با کسایی که به دنبال اثرگذاری بر جهان با ارسال افکار صحیح، ارتعاشات و انرژی مثبت و کارما هستن مشترکن. توهم کنترل تمایل به اینه که باور کنیم بر چیزی اراده داریم که در عمل اصلا تحت اختیار ما نیست. دو محقق به نامای جنکینز و وارد این موضوع رو سال 1965 کشف کردن. آزمایش ساده اونها از 2 کلید و یه لامپ تشکیل شده. افراد تحت آزمایش میتونستن تعیین کنن چه زمانی کلیدها روشن باشن و چه زمانی نباشن. حتی وقتی لامپ به صورت تصادفی روشن و خاموش میشد، اونها همچنان فکر میکردن میتونن با زدن کلیدها روی لامپ ها اثر بذارن. یا این مثال رو در نظر بگیر، یه محقق آمریکایی نسبت حساسیت شنوایی با درد رو بررسی کرده. برای این کار برخی از افراد رو در باجه‌های صوتی قرار میداد و صدا رو تا جایی زیاد میکرد که اونها علامت بدن کار رو متوقف کنن. 2 اتاق الف و ب کاملا مشابه بودن مگر در یک مورد. اتاق ب یه دکمه قرمز اضطراری روی دیوارش داشت که این دکمه کاملا جنبه نمایشی داشت، اما به شرکت کنندگان این احساس رو میداد که اوضاع رو تحت کنترل خود دارن و این باعث میشد صدای بسیار بیشتری رو تحمل کنن. اگر آثار الکساندر سولژنیتسین، پریمو یا ویکتور فرانکل رو خونده باشی، این یافته اصلا برات شگفت‌آور نیست. فکر این که انسان میتونه حتی اندکی بر سرنوشت خود اثر بذاره به این زندانیان انگیزه داد تا امید خودشون رو حفظ بکنن. رد شدن از خیابون‌ها در لس آنجلس کار چالش برانگیزی، اما خوشبختانه با فشار دادن یه دکمه میتونیم ترافیک رو متوقف کنیم. آیا واقعا میتونیم؟ کاربرد اصلی دکمه در اینه که باعث میشه ما باور کنیم بر چراغ‌های راهنمایی تأثیر داریم و به همین خاطر به ما کمک میکنه راحت‌تر تا عوض شدن رنگ چراغ منتظر بمونیم. همین موضوع برای دکمه‌های باز کردن در و بستن در آسانسور هم صدق میکنه. بسیاری از اونها اصلا به سیستم الکتریکی متصل نیستن. از چنین کلک‌هایی در تالارهای بزرگ ادارات هم استفاده میشه. برای بعضی افراد هوا همیشه گرمه و برای برخی هوا همیشه سرد. تکنسین‌های باهوش با قرار دادن دکمه‌های ساختگی تنظیم دما توهم کنترل رو ایجاد میکنن. این کار
باعث صرفه‌جویی در مصرف انرژی و کاهش شکایت‌ها میشه. به چنین طرح‌های دکمه‌های ساختگی میگن و رفته رفته در تمام حوزه‌ها گسترش پیدا کردن. کارمندان بانک‌های بزرگ و ادارات دولتی هم با استادی تمام از دکمه‌های ساختگی استفاده می‌کنن. مثلا نرخ بهره بانک مرکزی رو در نظر بگیر که یه نرخ بسیار کوتاه مدته. به عبارت دقیق‌تر نرخ یک شبه است که بر نرخ بهره بلند مدت که تابع عرضه و تقاضاست و یکی از عوامل مهم در تصمیم‌گیری‌های سرمایه‌گذاری اثر چندانی نداره. با وجود این بازار بورس دیوانه‌وار به این تغییرات واکنش نشون میده. هیچ کس نمیدونه که چرا نرخ‌های بهره یک شبه چنین تأثیری بر بازار داره، اما همه فکر میکنن که این نرخ‌ها واقعاً اثر داره و اثر هم داره. همین موضوع برای اعلامیه‌های رئیس بانک مرکزی هم صادقه. بازارها تکون میخوره، هرچند این بیانیه‌ها ارزش اندکی رو وارد اقتصاد میکنه. اونها تنها مثل امواج صوتی هستند. ما اجازه میدیم سران اقتصادی با دکمه‌های ساختگی بازی کنند. اگه تمام کسانی که درگیر این قضایا هستن متوجه این موضوع بشن که دنیای اقتصاد اساساً یک سیستم کنترل ناپذیره، یک زنگ بیدارباش واقعی به صدا در خواهد اومد. و تو آیا همه چیز رو تحت کنترل داری؟ احتمالاً کمتر از اون چیزی که فکر میکنی. تصور نکن مثل یه اپراتور رومی همه چیز رو در زندگی در مشت خودت داری. خودت رو زیاد از حد خونسرد جلوه نده. به همین خاطر بر چیزهای مهمی که واقعا روشون اثر داری تمرکز کن. درباره سایر موارد هرچه میخواهد بشود میشود. بخش انگلیسی بخش هفدهم. You control less than you think. Illusion of control. Every day, shortly before 9 o'clock, a man with a red hat stands in a square and begins to wave his cap around widely. After 5 minutes, he disappears. One day, a policeman comes up to him and asks, "What are you doing?" "I'm keeping the drafts away." "But there aren't any drafts here." "Well, I must be doing a good job then." A friend with a broken leg was stuck in a bed and asked me to pick up a lottery ticket for him. I went to the store, checked a few boxes, wrote his name on it, and paid. As I handed him the copy of the ticket, he balked. "Why did you fill it out?" "I wanted to do that. I'm never going to win anything with your numbers." "Do you really think it affects the draw if you pick the numbers?" I inquired. He looked at me blankly. In casinos, most people throw the dice as hard as they can if they need a high number, and as gingerly as possible if they are hoping for a low number, which is as nonsensical as football fans thinking they can swing a game by gesticulating in front of the TV. Unfortunately, they share this illusion with many people who also seek to influence the world by sending out the right thoughts, vibrations, positive energy, karma, etc. The illusion of control is a tendency to believe that we can influence something over which we have absolutely no sway. This was discovered in 1965 by two researchers, Jenkins and Ward. Their experiment was simple, consisting of just two switches and a light. The men were able to adjust when the switches connected to the light and when not. Even when the light flashed on and off at random, subjects were still convinced that they could influence it by flicking the switches. Or consider this example. An American researcher has been investigating acoustic sensitivity to pain. For this, he placed people in sound booths, increased the volume until the subjects signaled him to stop. The two rooms, A and B, were identical save one thing. Room B had a red panic button on the wall. The button was purely for show, but it gave participants the feeling that they were in control of the situation.
leading them to withstand significantly more noise. If you have read Alexander Solzhenitsyn's Primo Levi or Viktor Frankl, this finding will not surprise you. The idea that people can influence their destiny even by fraction encouraged these prisoners not to give up hope. Crossing the street in Los Angeles is a tricky business, but luckily at the press of a button we can stop traffic. Or can we? The button's real purpose is to make us believe we have an influence on the traffic lights, and thus we're better able to endure the wait for the signal to change with more patience. The same goes for door open and door close buttons in elevators. Many are not even connected to the electrical panel. Such tricks are also designed in open plan offices. For some people, it will always be too hot, or for others too cold. Clever technicians create the illusion of control by installing fake temperature dials. This reduces energy bills and complaints. Such ploys are called placebo buttons, and they are being pushed in all sorts of realms. Central bankers and government officials employ placebo buttons masterfully. Take, for instance, the federal funds rate, which is an extreme short-term rate and overnight rate, to be precise. While this rate doesn't affect long-term interest rates, which are a function of supply and demand and which are an important factor in investment decisions, the stock market nevertheless reacts frenetically to its every change. Nobody understands why overnight interest rates can have such an effect on the market, but everybody thinks they do, and so they do. The same goes for pronouncements made by the chairman of the Federal Reserve. Markets move even though these statements inject little of tangible value into the real economy. They are merely sound waves. And still we allow economic heads to continue play with the illusionary dials. It would be a real wake-up call if all involved realize the truth, that the world economy is a fundamentally uncontrollable system. And do you have everything under control? Probably less than you think. Do you think you command your way through life like a Roman emperor? Rather, you are the man with the red hat. Therefore, focus on few things of importance that you can really influence. For everything else, que sera, sera.